تو تمام این سالهای مهاجرت همیشه یه سوال خیلی چالش برانگیزی ذهن منو به خودش درگیر کرده و اون اینه که ماهایی که مهاجرت کردیم و اومدیم به یه کشور آزاد، واقعا چقدر از اون آزادی به خودمون برمیگرده؟ نه اون آزادی که توی قانون نوشته شده، بلکه اون آزادی که توی زندگی روزمره‌مون حسش میکنیم. اینکه چقدر وقت داریم روی چیزهایی تمرکز کنیم که واقعاً برامون مهمه. چقدر آزادی داریم جایی زندگی کنیم که دوستش داریم. یا اینکه واقعاً چقدر میتونیم کاری رو انجام بدیم که واقعاً از صمیم قلبمون بهش علاقه داریم و با آدم‌هایی کار کنیم که حس میکنیم بهشون تعلق داریم. واقعیت اینه که خیلی وقتها تو مسیر مهاجرت یه جایی وسط راه واقعا گم میشیم. انقدر درگیر کار میشیم، انقدر درگیر بالا رفتن از پله ها، اقامت گرفتن، شهروندی گرفتن، پیدا کردن کار بهتر، گرفتن مدرک بهتر، که یه دفعه به خودمون میاییم و میبینیم اصلا یادمون رفته برای چی شروع کردیم، اصلا برای چی اومدیم، برای چی داریم زندگی میکنیم. برای خود من حتی بعد از 11 سال از مهاجرت این سوال واقعا هنوز زنده است و فکر میکنم برای خیلی ها همینطور باشه. چون یه حقیقتی هست که کمتر در موردش حرف میزنیم، اینکه آزادی همیشه اون چیزی نیست که فکر میکردیم. ما فکر میکنیم وقتی از یک محدودیت جغرافیایی خارج میشیم به آزادی میرسیم، اما خیلی وقتا فقط نوع محدودیت همون عوض میشه. این بار نه از بیرون، بلکه از درون، یا از سبک زندگی که ناخواسته انتخابش کردیم. من خودم عمیقاً به یه چنین موضوعی اعتقاد دارم، اینکه یا ما باید سبک زندگی که دوستش داریم رو افورد کنیم، در واقع باید اون سبک زندگی رو که میخوایم یا دوستش داریم و هزینه‌ش رو پرداخت کنیم، یا باید در واقع خودمون رو با شرایطی که داریم تطبیق بدیم. و واقعیت اینه که توی دنیای امروز با این حجم از تورم و فشار اقتصادی بر خیلی ها گزینه اولی اصلا قابل دسترس نیست. یعنی اصلا نمیتونی فقط بگی یه روزی پولدار میشم بعدش زندگی که میخوام رو شروع میکنم، چون اون یه روز خیلی وقتا واقعا هیچ وقت نمیاد. اگه بخوام از خودم بگم، من خودم سالها اینطوری فکر میکردم، اینکه الان سخت کار کنم روزهای طولانی، حتی آخر هفته هامو 13-14 ساعت جلوی لپتاپ میشستم فقط برای اینکه یه روزی بتونم زندگی که دوست دارم و داشته باشم. جالبه که اون زندگی هم که من واقعا میخواستم خب به نسبت یه چیز خیلی ساده ای بود. سفر کردن، گذروندن تو طبیعت و حس کنجکاوی نسبت به دنیای اطرافم. ولی واقعیت اینه که هرچی جلوتر رفتم دیدم دارم از همون چیزایی که دوستش دارم واقعا دورتر میشم. خسته تر شدم، بی انرژی تر و حتی یه جاهایی بی انگیزه تر. تا اینکه یه جایی از خودم پرسیدم اگه اون زندگی که میخوام قرار 20 یا 30 سال دیگه شروع بشه، خب پس من الان دارم چی کار میکنم؟ اسم این الان زندگی نیست؟ اینجا بود که واقعا یه تغییر کوچیک ولی خیلی مهم اتفاق افتاد. به جای اینکه سعی کنم اون سبک زندگی رو که همیشه تو ذهنم بوده و ایدئالم بوده رو افوردش کنم، شروع کردم به این فکر کردم که خب من چطوری میتونم خودم رو تطبیق بدم. و این دقیقاً همون نقطه‌ای بود که مسیرم رو تغییر داد. یعنی فقط صرفاً تغییر یک نگاه یا تغییر یک نگرش کمکم کرد که یک کار ریموت پیدا کنم و همین یه تصمیم در رو به یه دنیای کاملاً متفاوت باز کرد برام. شروع کردم به سفر کردن، اما نه از اون مدل سفرهایی که تو اینستاگرام می‌بینیم. نه هتل‌های لوکس، نه رستوران‌های گرون، بلکه سفر واقعی. شروع کردم رفتن به هاستل، در عین حال اینکه کار کردن در حین سفر، انتخاب مقصدهایی که خب مقرون به صرفه ترن و ساختن یه سبک زندگی که با واقعیت من جور در می اومد. و جالبه بدونید که الان که نگاه میکنم واقعا یکی از شادترین نسخه های خودم رو دارم زندگی میکنم. نه چون همه چیز ایدئاله، بلکه چون نزدیکتر شدم به چیزی که واقعا برام مهمه و واقعا سالیان سال بود من بهش فکر میکردم، ولی خب همیشه پشت درهای بسته آفیس واقعا ساعتها باید وقتمو میگذروندم تا اینکه صرف این که فکر کنم که قراره که مثلا تو چه میدونم 50 سالگیم یا 60 سالگیم اونو تجربه کنم.
اینجا یه نکته خیلی مهمیه که اینکه توانایی که ما داریم برای تغییر دادن مسیر و برای تطبیق دادن خودمون، به نظر من چیزی نیست که فقط برای یه عده خاص باشه. چیزی بود که متاسفانه من خودم همینجوری فکر می‌کردم. این به نظر من تو همه ماها هست. فقط خیلی وقتا ما یا ازش میترسیم یا اینکه انقدر درگیر روزمرگی شدیم که اصلا یادمون رفته همچین انتخابی هم داریم. من وقتی امروز به جامعه مهاجر نگاه میکنم، مخصوصا تو این چند سال اخیر، میبینم خیلی همون داریم از یه مسیر سخت رد میشیم. فشار کار، استرس مالی، دوری از خانواده و در کنارش یه انتظاری که از خودمون داریم برای موفق شدن. ولی وسط همه اینا یه چیزی که خیلی راحت فراموش میکنیم سلامتیمونه، آرامشمونه و مهمتر از همه اون اصلا دلیل شروعمونه. ما اصلا واقعا یادمون رفته که اصلا برایش مهاجرت کردیم. ولی آیا واقعا داریم بهتر زندگی میکنیم یا فقط داریم بیشتر کار میکنیم؟ یه مثال ساده بزنم. یادم اون بازی که تو ونکوور زندگی میکردم، یه دوستی داشتم که از مونترال اومده بود و اونم تصمیم گرفته بود که بیاد ونکوور زندگی کنه. این دوست من زیاد اهل طبیعت نبود و دوستان عزیزی که تو ونکوور زندگی میکنن، حالا تو کانادا هستن، میدونن که یکی از دلایل اصلی که خیلی‌ها حالا میان ونکوور زندگی میکنن، حالا به نوعی یکی از بهترین شهرها برای دسترسی به طبیعته. خب در واقع یکی از دلایل گرون بودنش هم همینطوری میتونه باشه، در صورتی که ما شهرهایی توی استان اونتاریو هستن که فرصت‌های شغلی بیشتری هم دارن، در صورتی که مثلا فرصت‌های شغلی توی ونکوور اونقدر نیست. اگه از اون چیزی که شهر بهت میده استفاده نمی‌کنی، برای مثال مثلا تو کیس ونکوور فرض کنیم اون طبیعتشه، خب آیا واقعا نیاز نیست که از خودمون بپرسیم که حالا لازمه که اون هزینه رو براش بدیم؟ شاید نه. حالا اینو بستش بده به مسائل مختلف زندگی. مثلا اینکه یهو میایم خودمون رو درگیر این میکنیم که یک خونه بخریم یا یک ماشین آنچنانی بخریم. خب شاید لازم نیست خودمون رو مجبور کنیم که یه لایف استایلی که اصلا با همون همخونی نداره رو دنبال کنیم. یا خب طبیعتا هر چیزی یک قیمتی داره دیگه. شاید فقط کافیه یه لحظه مکث کنیم و از خودمون بپرسیم که ما واقعا چی برامون مهمه و بعد آروم آروم زندگیمون رو به اون سمت تنظیم کنیم. نه با عجله، نه با فشار، بلکه با یه آگاهی بهتری از خودمون و محیطی که در واقع توش زندگی میکنیم. شاید در نهایت تمام این مسیر فقط به یه سوالی برگرده: ما واقعا برای چی داریم زندگی میکنیم؟ برای رسیدن به یه نقطه دور در آینده یا برای اینکه همین امروز حتی با قدم‌های کوچکتر زندگی رو بسازیم که بیشتر حس تعلق داریم؟ برای من اون سفر کردن و طبیعت واقعا المان خیلی مهمی تو زندگی من بودن و من یادمه که به خودم میگفتم اگه من شرایطی رو نداشته باشم که بتونم تو حیاط پشتی خونه‌ام یا تو پارک پشت خونه‌ام تو طبیعت بگذرونم، اون وقت چطور انتظار دارم که بتونم توی حالا فرض کن پارک‌های ملیه که خیلی از کشورهای مختلف بتونم در واقع تجربه هایکینگ یا کوهنوردی داشته باشم؟ بیشتر منظورم اینه که بالاخره باید از یه جایی شروع کرد و اینم باید در نظر گرفت که شاید قرار نیست همه چیز کامل باشه، شاید اصلا قرار نیست که همه چیز دقیقاً همونی باشه که تصور می‌کردیم، ولی شاید بتونیم یاد بگیریم که با همون چیزایی که داریم یه نسخه واقعی‌تر و زنده‌تر از زندگیمون رو بسازیم. اگه حتی یه قدم کوچیک برداریم به سمت چیزی که عمیقاً دوستش داریم، شاید همون قدم شروع یه تغییر بزرگ باشه. امیدوارم هر کدوم از ما به شکلی که برای خودمون معنا داره بتونیم آزادی رو نه فقط تو جغرافیا بلکه تو انتخاب هامون، در زمانمون و در سبک زندگیمون پیدا کنیم. ممنون که تا اینجا همراه بودید. اگه این حرفا براتون آشناست یا خودتون این مسیر رو تجربه کردید، خیلی خوشحال میشم تو کامنت ها با من به اشتراک بگذارید. شاید همین گفتگوها شروع یک تغییر باشه.